به نام خدا. سلام، من فریبا باقری ام و اینجا سلامت کده است از نوع نوروزی. امیدوارم که طاعات و عبادتتون مقبول قرار بگیره. میگم که قدیما خیلی از پدر بزرگ مادر بزرگا میگفتن که اون موقع ها خیلی ها شپش میگرفتن و این موضوع رایج بود، اما این سالهای اخیر یا توی برهای زندگی ما گاهگداری اسمش رو میشنویم. یه سریا هستن که باهاش درگیر شدن و احتمالاً باهاش دست و پنجه نرم کردن. میخوایم امروز به شپش بپردازیم، ببینیم مثلا ماجرای این شپش ریز موزی چی هست. شپش سر به رنگ سفید یا خاکستری با شدت تحرک کمه و محل اختفای اون پشت گوش هاست. نشونه های مبتلا شدن به شپش خارش شدید، برجستگی های کوچک روی گردن و پوست سر و وجود ذره های سفید کوچیک روی ساقه موهاست که برخلاف شوره به سختی جدا میشن. معمولاً عدم رعایت بهداشت و تغذیه نامناسب از دلایل شیوع این بیماریه. اما وقتی توی مکان چند نفر مبتلا شده باشن، درصد ابتلای بقیه هم بالا میره. متخصصین طب مکمل توصیه میکنن برای خلاصی از دست شپش در طول درمان از درهمخوری مواد پخته و خام مثل خوردن ماست یا ترشی یا سالاد همراه غذا که باعث فساد معده میشه پرهیز کنید. مصرف شکر و قند سفید هم ممنوعه. عید باشه، ماه مبارک رمضان هم باشه، شما هم همجور روزه‌دار فرصت دارین که حسابی دراز بکشین پای تلویزیون و برنامه نگاه کنین. چی بهتر از سلامت کده. امروز میخوایم راجع به شپش صحبت کنیم. خیلی شاید ما جدیدترا کاری به کارش نداشته باشیم و اسمش هم نشنیده باشیم، ولی به هر حال لازمه راجع بهش اطلاعات بگیریم. خانم دکتر مقیمی اومدن، پزشک متخصص طب ایرانی. سلام دکتر، خوش اومدین. طاعتتون قبول. منم سلام عرض می‌کنم خدمت شما و همه بینندگان عزیز. خانم دکتر، این قدیما ما بیشتر میشنیدیم که مثلا فلانی شپش گرفت، بچه‌ها تو مدرسه شپش میگیرن. ماها کمتر اسمشو میشنویم. چی شده که اینطوری شده؟ ببینید، اتفاقا حالا یه دوره‌ای بله قبلا خیلی شایع‌تر بوده به خاطر اینکه سطح بهداشت عمومی یه مقدار پایین‌تر بوده و ولی الان هم برعکس اینکه حالا خیال می‌کنیم کمتره، اتفاقا برعکس، چون روند در واقع نگهداری حیوانات خونگی توی خونه ها بیشتر شده، اتفاقا الان درصد افرادی که مخصوصا بچه ها حالا یا بزرگسالانه که شپش میگیرن نسبت به یه دوره‌ای که قبلا یه دوره‌ای نبود، یعنی خیلی در واقع رایج نبود که حیوانات خونگی رو تو خونه نگهداری بکنند، این شپش هم کمتر شده بود. ولی الان اتفاقا در چند سال اخیر که این رایج شده، خیلی از افراد بچه دار نمیشن، حیوان خونگی به جای بچه میارن تو خونه یا اصلا بچه هم دارن و حیوان خونگی هم دارن، اتفاقا شپش رایج‌تر شده توی این افراد. بیشتر چه حیوانایی میتونن باعث ایجاد شپش بشن، یا حالا از حیوان‌ها هم که بگذریم چه عواملی در مجموع باعث ایجاد این شپش‌ها میشن؟ ببینید، شپش یه موجود، یه حشره خاکستری رنگ یا قهوه‌ای رنگه که از خون پوست سر افراد تغذیه میکنه و با چشم راحت میبیننش؟ با چشم میتونه دیده بشه، ولی خب ریزه، نیاز به دقت داره و معمولاً علائمش به شکل خارش بروز میکنه. یعنی اون خارش است که فرد رو، خارش اذیت کننده است که باعث میشه فرد رو وادار کنه که حالا جلو آینه یا از کسی بخواد که لای موهاشو نگاه کنه ببینه چه اتفاقی افتاده. ممکنه اون فردی که نگاه میکنه یا خودش جلو آینه نگاه میکنه حالا خود اون حشره رو ببینه یا یه نقاط ریز سفید رنگی رو ببینه که چسبیده به مو. تخم‌های شپش معمولاً به شکل سفید رنگ و ریز هستن که اینها رو شپش با یه ماده چسبناکی که ترشح میکنه به مو میچسبونه. قیافش خیلی شبیه شوره سره، یعنی ممکنه با شوره سر اشتباه بشه، ولی فرقش اینه که شوره سر با یه دست زدن بهش، چون سسته دیگه نچسبیده به مو، با یه دست زدن به سر شوره میریزه و پخش میشه، ولی تخم شپش به مو میچسبه. با دست زدن و حتی با شونه کشیدن خیلی وقتا به راحتی جدا نمیشه از ساقه مو. اونجا میفهمیم که پس این شوره نیست و به احتمال زیاد تخم شپشه، یا اصلا ممکنه خود اون حشره رو ببینن. و این حالا افرادی که حیوانات خونگی که معمولا مو دارن مثل سگ و گربه و اینها، احتمال اینکه اینها دچار شپش بشن هست و خیلی وقتا علت اینکه افراد از اینها شپش میگیرن اینه که مثلا گربهش میره تو تختش کنارش میخوابه، سگش میره تو تختش کنارش میخوابه و این در واقع راههای انتقال شپش، یکی از مهمترین راهها مثلا همینه، توی رخت خواب فردی که
دچار شپش شده فرد بره بخوابه. این باعث میشه که فردی که آلوده نیست آلوده بشه. مثلا یه نفر تو خونه که آلوده بشه ممکنه بقیه اعضای خانواده هم دچار این مشکل بشن. و حالا اگر تو مراکز نگهداری، مثلا حالا مراکز نگهداری معلولان، آسایشگاه هاست، پادگان هاست، مهد کودک هاست، کسایی که تماس های بسیار زیادی با هم دیگه دارن، طبیعتاً این شایع‌تر میشه دیگه، شپش شایع‌تر میشه. داشتین از عللش میگفتین، یکیشو گفتین نگهداری از حیوان خونگی. بله. دیگه چه چیزایی میتونه باعثش بشه؟ ببینید کلاً وقتی که این موجود، حالا ممکنه فرد مثلا بره یه جایی از حوله‌ای استفاده بکنه که حوله خیلی بهداشتی نباشه. مثلا بعضی وقتا تو آرایشگاه‌ها می‌نویسن حوله مخصوص خودتون رو بیارید، ولی ممکنه یه فرد این کارو نکنه، بعد یه نفر دیگه بره آلوده باشه، حتی ممکنه خود اون در واقع حیوان رو نبینن، تخم شپش توی موهاش باشه، یه دونه تخم شپش به اون حوله بچسبه، میتونه کافیه. بره، بله کافیه، میتونه فرد دیگه اون حوله خوب شسته شده نباشه، بیاد برای فرد دیگه ای استفاده بشه، فرد دچار شپش بشه. پس احتمالاً با برس‌های سر هم این اتفاق میتونه بیفته. ببینید با برس‌های سر، با تمام در واقع چیزهایی که به مو مربوطه، تل مو، کش مو، سنجاق سر، برس سر، اگر مشترک استفاده بشه، یک نفر حتی میگم ممکنه حتی خودش ندونه که دچار شپشه، چون معمولا اوایل که اون تخم‌ها فقط وجود داره، ممکنه فرد خیلی خارش هم نداشته باشه. خیلی اتفاقی ممکنه تو سر یه نفر نگاه کنی ببینی چند تا تخم شپش وجود داشته باشه، خود شپش هنوز بیرون نیومده، خود حیوان رو نمیبینیم، ولی در واقع خارش هم نداره ولی تخمش وجود داره. این ممکنه بچسبه به این در واقع مواردی که برای مو استفاده میشه، به بدن افراد دیگه، به موهای افراد دیگه سرایت کنه. یا استفاده از روسری مشترک، مثلا کلاه مشترک تو خانم ها و آقایون ممکنه باعث انتقال بشه. یا میگم خوابیدن روی رخت خواب بالش فرد یا رخت خواب فردی که دچار آلوده شده یا خودش اصلا نمیدونه یا میدونه، یا مثلا حتی رو کاناپه، یا مثلا چیزی که به طور معمول افراد تو خونه رو کاناپه دراز میکشن. یه نفر اگر از افراد خونه آلوده باشه، رو اون دراز کشیده باشه، نفر بعدی بیاد دراز بکشه، ممکنه اون حالا یا خود حیوان باشه یا تخمش بیاد بچسبه به موهاش و کافیه دیگه، باعث میشه که تکثیر پیدا بکنن و در واقع اون فرد رو مبتلا بکنن. یعنی حتما بعد از یک جایی بیاد توی موهای ما. بله باید بیاد این حیوان، و اینکه زمینه هم باید، بستر هم باید مناسب باشه دیگه. اگر بستر مناسب نباشه، ما توی طب سنتی یه جمله‌ای داریم میگیم جنس رو جذب میکنه، از جنس و یمیل و الالجنس. وقتی که بدن پر از مواد زائد باشه، اصلا کلا شپش تمایل پیدا میکنه. ممکنه یه نفر یه جایی بره که علاقه بهمون پیدا کنه، افراد زیادی دچار شپش باشن، فرد دچار شپش نشه، چون اینقدر مواد بدنش پاکسازی شده از مواد زائده. حتی اگه یه دونه شپش هم بیاد، حتی ممکنه در اثر اون مثلا میخواد بیاد دنبال، چون شپش دنبال خون کثیف میگرده، خون نامناسب میگرده برای مکیدن. خیلی وقتا اصطلاحا میگن یه پاکسازی طبیعی اصلا شپش انجام میده. بعضی وقتا تو بعضی از کشورها اصلا میان شپش درمانی میکنن، یعنی شپش رو میذارن روی مو که اون مواد زائد مو رو با مکیدن اون مواد زائد، چون داره پوست سر رو از اون مواد زائدی که خون زائد و خون کثیف پاک میکنه دیگه، میان شپش درمانی میکنن. بعدم حالا اون روش خارج کردن حجامت کف سر انجام میده. یه حجامت سر خیلی طبیعی داره شپش انجام میده. ولی وقتی بدن فرد پاکسازی شده از مواد زائد باشه، ممکنه شپش اصلا علاقه پیدا نکنه، بیاد و بعد ببینه چیزی انگار به درد بخورش نیست و اصلا بره، حتی یعنی دوچارش نشه فرد. و این به اون پاک بودن بدن از مواد زائد خیلی بستگی داره. یعنی فردی که هضمش نادرست باشه، مواد زائد تو بدنش تجمع کنن، دفعش نادرست باشه، استعداد این که دچار شپش بشه نسبت به افرادی که بدنشون پاک، یبوست ندارن، هضم خوبی دارن، مواد غذایی خوبی مصرف میکنن، اون استعدادش بیشتره نسبت به این افراد. خیلی ازتون متشکریم. خیلی ذهنمون درگیر شدیم. ماجرای شپش هم عجب قصه‌ای داره. برین و برگردین بازم سوالاتون رو میپرسیم. عرض تبریک دارم فرارسیدن سال نو و همچنین ماه بندگی خدا رو. حتما واژه گرسنگی سلولی و یا پدیده اتوفاژی که اخیراً دانشمندان دارند بهش میپردازند رو شنیدید. در این پدیده وقتی که بدن به مدت طولانی گرسنه میمونه، فیزیولوژی بدن و یا طبیعت بدن از نگاه طب ایرانی فرصتی داره تا سلول هایی که میتونن باعث بیماری بشن و یا حتی در فاز سرطانی شدن قرار گرفتن و یا سلول هایی که کارآمدی خودشون از دست دادن به راحتی از بدن پاکسازی بشن و خارج بشن. از نگاه طب ایرانی
روزه جزو استفراغات به حساب میاد. یعنی چی؟ یعنی بدن در این زمان گرسنگی فرصت بسیار مناسبی داره برای پاکسازی. امیدوارم تیم سلامتکده رو در این ایام از دعای خیرتون محروم نفرمایید. خب برگشتین. اگه تازه به جمع ما هم پیوستین نگران نباشین. خانم دکتر مقیمی اینجا هستن و ما راجع به موضوع شپش صحبت میکنیم. ادامه گپ رو پی میگیریم. شما هم دقت بکنید یه وقت خدای نکرده درگیر این مشکل نباشید. خانم دکتر، اول از همه بپردازیم به موضوع مزاج. ما توی هر نکته‌ای که وارد میشیم میبینیم طب ایرانی یه سری به مزاج زده. بله. آیا این موضوع شپش گرفتن و درگیر شدن هم به مزاج ما میتونه مرتبط باشه یا خیر؟ بله، خب مزاج هایی که یه مقدار رطوبت بیشتری داشته باشن، مخصوصا غلبه رطوبت داشته باشن، ممکنه احتمال اینکه دچار شپش بشن بیشتر باشه، ولی بیشتر به سوء مزاج مربوطه. یعنی افرادی که مزاج طبیعی و سالم دارن استعدادشون برای ابتلا به شپش خیلی کمتر از افرادی که دچار سوء مزاج شدن. غلبه مواد زائد، غلبه خون، مثلا خونی که کیفیتش بد شده، مواد زائد همراهش شده، غلبه رطوبت بیش از اندازه توی بدن، اینها میتونه بدن رو استعدادش رو برای ابتلا به شپش. بالاخره ما خیلی وقتا تو خیلی از شرایط قرار میگیریم که احتمال آلودگی برامون وجود داره. استخر میریم، نمیدونم آرایشگاه میریم، خیلی جاها ممکنه تماس با مواد آلوده پیدا کنیم. یه نفر استعداد داره مبتلا میشه، یه نفر استعدادش رو نداره مبتلا نمیشه. این دیگه باز به اون مزاج و حالا بیشتر به اون سوء مزاجی که فرد دچارش هست بستگی داره که هرچی این سوء مزاج کمتر باشه و مزاج فرد سالم‌تر باشه، کمتر استعداد ابتلا داره. از اونجایی که ما همیشه نگرانیم و همیشه هم وسواس داریم و تا راجع به بیماری صحبت میشه همه احساس میکنیم که ای بابا من الان شپش دارم. راست میگه خانم دکتر، من سرم میخوره. آخ ما هممون رو این کاناپه دراز میکنیم. ای بابا اون دفعه که رفته بودم مهمونی روسری اون دوستم رو سرم کردم و احتمالاً الان یک عالمه از بیننده های ما نگران شدن که نکنه شپش دارن یا نه. ماینش چطوری اگه بخوایم تو خونه انجامش بدیم؟ ببین معمولا لای موها رو با دقت، حالا زیر نور معمولا با دقت، با کسی که حالا یه مقدار چشمش تیزبین تره اینو باید نگاه بکنیم. یا خود در واقع البته معمولا اگر که خود حیوان وجود داشته باشه، خود حشره وجود داشته باشه، فرد خارش داره، چون راه رفتن حشره اصلا روی لابلای موها و رو کف سر برای مریض خارش ایجاد میکنه و خارشش اذیت کننده است. الان همه سرشون خارش داره، قول میدم. و این خارش حتی میتونه باعث بشه که به خاطر این خارش شدیدی که فرد ایجاد میکنه، شپش ایجاد میکنه روی سر، خراش‌های کوچیکی روی سر ایجاد بشه، باعث ایجاد عفونت بشه حتی. یعنی باعث ایجاد زخم روی سر بشه. بعضی وقتا فرد میگه یه گوشه از سرم زخم شده بود، بعد طرف میره نگاه میکنه به خاطر اون زخم میره موشو به یه نفر نشون میده، سرشو نشون میده، نگاه میکنه میبینه یه حیوانی داره اون وسط راه میره و اون راه رفتن. یه وقتا این نه، خود فقط تخم شپشه که اینم باز خیلی اتفاقی کشف میشه معمولا، چون تخم شپش علامت نداره. وقتی هنوز خود حیوان به دنیا نیومده علامت نداره. به طور اتفاقی فرد میره مثلا میره آرایشگاه که موهاشو میخواد کوتاه کنه، لای موهاشو باز میکنه، یا میخواد رنگ کنه، لای موهاشو باز میکنن که از این کلیپسا میزنن که مثلا حالا موها رو جمع بکنن و اینا. نگاه میکنن میبینن لای بعضی از موها یه نقاط سفیدی هست که با دست کنار نمیفته، چسبیده به تار مو. اینجا متوجه میشن که فرد دچار تخم شپش هست که همونجا اگه درمان رو شروع کنن دیگه شپش ها به دنیا نیان، خب جلوی بیماری گرفته میشه. ولی خب اگه خود حیوان هم وجود داشته باشه بازم راه درمان داریم. اینجوری نیست که نگران کننده باشه و ترسناک باشه و فکر کنیم که پس هیچ راه حلی دیگه برای درمان نداریم. چقدر پیشنهادتون اینه که یه وسواسی به خرج بدیم؟ مثلا برای بچه‌ای که مهد کودک میره هنوز خیلی ممکنه به بهداشتش توجه ویژه نکنه، یا به قول شما سربازها، دانشجوها، کسایی که تو بیمارستان هستن، تو آسایشگاه هستن، چقدر پیشنهادتون اینه که برای پیشگیری این معاینه رو انجام بدیم؟ ببینید کلا افرادی که حالا توی آسایشگاه‌ها و پادگان‌ها و مراکز نگهداری هستن معمولاً شاید دیده باشید موهاشون رو کوتاه میکنن، نمیذارن موهاشون بلند باشه، چون هرچه موها بلند باشه معاینه‌شون خیلی سخت‌تر میشه دیگه. ترجیحاً این افراد باید موهاشون کوتاه باشه. و چون حالا مثلا فرض کنید مرکز نگهداری سالمندان، خب سالمندان ممکنه به خاطر ضعف‌هایی که دارن تو مرکز نگهداری نتونن خیلی به بهداشتشون رسیدگی بکنن، در نتیجه هرچی موهاشون کوتاه‌تر باشه براشون بهتره، معاینه‌اش راحت‌تره. از طرف دیگه مسئولین این مراکز نگهداری هر چند وقت یه بار یک ضد عفونی روی رخت خواب‌ها و حالا اون ملافه هایی که به این افراد، پتوها و ملافه ها اینا که میدن، باید یه نظارتی داشته باشن، یه ضد عفونی هایی حالا یا با مواد شوینده خاصی یا مثلا اینها رو با روش های خاصی بشورن، تمیز بکنن.
اون مسئولین به بهداشت اون در واقع مرکز باید اهمیت بدن که اگر یک نفر حالا خدای نکرده دچار شد، حداقل بقیه کمتر دچارش بشن. و حالا معاینه‌های دوره‌ای میتونن، معمولا پزشکانی دارن این مراکز، پزشکان مخصوصی دارن که میان معاینه‌های دوره‌ای انجام میده. طبیعتاً باز میگم هرچی موهای افراد کوتاه‌تر باشه معاینه سریع‌تر و راحت‌تر صورت میگیره. تو مهد کودک‌ها هم باز نکتهش، حالا بعضی وقتا تو بعضی از مهد کودک‌ها امکانات رخت خواب و خواب برای بچه‌ها فراهم میکنن. اگه یه بچه دچار شپش باشه و رخت خوابی داشته باشه که بقیه بچه‌ها هم بیان از اون استفاده بکنن، طبیعتاً پخش میشه توی بقیه بچه‌ها. بنابراین مسئولین مهد کودک اون رخت خواب‌ها و ملافه‌هایی که بچه‌ها باش در تماس دارن حتما باید با مواد شوینده و ضد عفونی کننده، حتی با جوشوندن، خیلی وقتا میتونن این ملافه‌ها رو بجوشونن هر چند وقت یک بار که کاملاً از تمیزیش مطمئن باشن که خدای نکرده بیماری بیشتر از این شیوع پیدا نکنه. حالا یه سری نکات گفتین برای اینکه توی مراکز مختلف چطور رسیدگی بشه. گاهی ما توی خونه مثلا حیوان خونگی وجود داره و میخوایم پیشگیری بکنیم، میخوایم مثلا یه اسپری ضد عفونی کننده با همون موادی که توی خونه است استفاده بکنیم، یه سری کارهای مراقبتی اینطوری برای پیشگیری انجام بدیم، چه کنیم؟ ببینید، یکی از بهترین پیشگیری کننده ها برای در واقع جلوگیری از بروز شپش سرکه است. اسپری کردن مخلوط سرکه، حالا نمیگم درصدش هم زیاد باشه، با آب میشه مخلوط بشه، به قسمت بیشترش مثلا 80% 70% آب باشه، مثلا 20% 10% سرکه باشه. این رو مثلا میشه بیاد در حدی که مثلا باشه ایجاد زخم و خارش و اینها نشه، یا حتی در حد مثلا چند قطره سرکه هم بازم کمک کننده است. هم سطوح رو میشه باهاش با این اسپری پاکسازی کرد، حالا سطوحی که بیشتر حیوان خونگی مثلا رفت آمد میکنه، یا اگر کسی دچار شپش شده تو خونه میدونیم، حالا اتاقش هم جدا کردیم ولی میاد به سری سطوح دست میزنه، یه جا دراز میکشه، خب سرکه یکی از بهترین ضد عفونی کننده هاست. حتی روی مبلشون میتونن حتی روی پارچه هم میشه استفاده بکنن، روی حالا پوست حیوان خونگی و یا لابلای موهای حیوان خونگی میتونن اینو اسپری بکنن. روی موهای خودشون چی؟ روی موهای خودشون میتونن اسپری بکنن. حالا اگه برای پیشگیری باشه در این حد کم غلظتش کافیه برای پیشگیری، ولی اگر برای درمان باشه خب غلظتش متفاوت میشه. ولی برای پیشگیری میگم ترکیب آب و سرکه یکی از بهترین پیشگیری کننده ها از انواع نه تنها شپش، از انواع عفونت‌های دیگه‌ای که ممکنه یه ضد عفونی کننده طبیعی. حتی تو پرانتز بگم یه نفر سرماخوردگی پیدا میکنه، دستگیری در دست میزنه، کلید چراغ برق و نمیدونم گوشی تلفن و اینها رو دست میزنه، ما میخوایم جلوگیری کنیم بقیه افرادی که دست میزنن مبتلا نشن، ترکیب آب و سرکه رو میتونیم باهاش ضد عفونی بکنیم. سرکه یکی از بهترین ضد عفونی کننده هاست. الان خیلی از کسایی که خارش سر داشتن دارن فکر می‌کنن که این شپشه، این دیگه خود شپشه. آیا هر خارش سری هم شپشه؟ نه، خارش سر هزاران علت مختلف میتونه داشته باشه. من گفتم وقتی کسی خارش سر داره خب حتما باید بررسی بشه. اگر شپش باشه یا باید حیوان دیده بشه یا باید تخمش دیده بشه. یعنی اگر این دوتا یه چیزی که با چشم دیدنیه، اگر این دوتا دیده نشه و برعکس ممکنه چیزهای دیگه دیده بشه، مثلا شوره بیش از اندازه سر دیده بشه، خب این خارش ممکنه در اثر بیماری که مثلا یه بیماری داریم درماتیت سبوریک که خارش زیادی میده و شوره ریزی زیادی، پوست ریزی زیادی میده، یا بعضی از بیماری‌ها مثلا پسوریازیس علائمش توی سر پوست ریزی و خارشه. بعضی از افراد حساسیت هایی دارن، قرمزی و خارش پوست رو دچارش میشه. نه، واقعا هر خارشی شپش نیست. خارش سر علت های مختلفی ممکنه داشته باشه. یه سوال بپرسم. بله. خیلی هم میگن که ما موهامون رو رنگ میکردیم، حالا که دیگه رنگ نمیکنیم خارش سر داریم. این باور درستیه؟ ببینید بعضی وقتا رنگ کردن مو باعث تغییراتی توی رطوبت خشکی مو میشه و اون تغییرات باعث میشه که فرد، حالا بعضیا برعکسه، وقتی رنگ میکنن میگن دچار خارش سر میشیم، بعضی وقتی رنگ نمیکنن دچار خارش سر میشیم. این بستگی داره به اینکه فرد چه رنگی استفاده بکنه برای مو رنگ. بعضی از رنگ‌های شیمیایی حالا کیفیتشون خوبه، بعضی‌ها کیفیتشون خوب نیست، ولی تغییراتی در مزاج خود مو ایجاد میکنه و تغییراتی در مزاج کف سر ایجاد میکنه که این ممکنه باعث ایجاد خارش بشه. پس اگه موهاتون میخاره، سرتون میخاره، نگران نشین، ممکنه اصلا هیچ ربط به شپش نداشته باشه. یه بخشی رو ببینین و برگردین. میوه نارگیل میوه درختی از خانواده نخله که گوشت اون دارای درجه دوم گرم و خشک و آب وسط میوه دارای درجه اول گرم و تر هست. به صورت خوراکی میوه‌ایه که میتونه توی تولید خون ساله خیلی به ما کمک کنه. همینطور به عنوان یک نشاط آور میتونیم از اون بهره بگیریم. توی بحث تقویت باه و تقویت قوای جنسی هم میوه نارگیل بسیار پرفایده هست. میتونیم حتی از پودر نارگیل هم استفاده بکنیم. بسیاری از حکما تو ترکیباتی که برای تقویت قوای جنسی دارن از پودر نارگیل
استفاده میکنن. فراورده دیگه نارگیل روغن نارگیله که توی تقویت و رشد مو بسیار کمک کننده هست. اما روغن نارگیل به صورت خوراکی هم مصرف میشه و میتونه سبب دفع انگل‌ها و کرم‌ها از معده و روده بشه. یکی دیگه از ویژگی‌های روغن نارگیل اینه که با اینکه روغن بسیار خوشبویی هست اما میتونه شپش سر رو هم برطرف کنه، موضوعی که شاید خانواده‌ها رو خیلی درگیر بکنه. یه نکته یادمون باشه، میوه نارگیل میوه سنگینیه و هضمش برای معده خیلی ثقیله، پس بهتره که از اون کم مصرف کنیم. چرا؟ چون مصرف زیادش میتونه به معده و روده فشار خیلی زیادی بیاره. اصلا طب ایرانیه و اصلاح سبک زندگی و تدابیرش. خانم دکتر برای شپش چه کنیم؟ بله خب حالا فرض کنیم فردی مبتلا به شپش شده، حالا میخواد درمان بکنه. خب یه سری شامپوهایی هست که در طب رایج استفاده میشه، ما هم مصرفش رو در واقع منع نمی‌کنیم، ولی در کنار اون میشه تدابیری استفاده کرد که کمک کنه به اینکه زودتر شپش ریشه‌کن بشه. و معمولا هم توصیه می‌کنیم اگر یک نفر در خونه دچار شپش شد، تمام افراد خونه این توصیه‌ها رو رعایت بکنن که اگر هم در حالا لای موهای اونها یه دونه دو تا تخم شپش حالا در اثر تماس، در اثر هر چیزی رفته، چون هر چی که این بره این هی پایدار میشه، دوباره اون فرد میگیره، دوباره انتقال میده و این ناجور میشه، این سیکل معیوب میشه دیگه. تمام افراد خونه بهتره اینو رعایت کنن. باز برمیگردیم با وجودی که شپش یه عامل خارجیه، یه حیوانه، باز اینجا برمیگردیم به هضم. یعنی اگر هضم یک نفر خوب باشه، که از جویدن غذا توی دهان شروع میشه، بعد میرسه به معده، تغییراتی که معده روش ایجاد میکنه، بعد میرسه به کبد و بعد میرسه میاد به حالا اعضای مختلف از جمله موها و کف سر غذا رسانی میکنه. وقتی هضم خوب باشه و از اون ور مواد دفعی که از حاصل از هضم از بدن خوب دفع بشه، استعداد ابتلا فرد به شپش کم میشه و اگر دچار شپش شد زودتر درمان میشه. یعنی اگر فردی که الان حالا به هر علتی دچار شپش شده، یبوست داره، تا وقتی یبوست داره هی این درمان شپش هی به تعویق میفته، دیرتر انجام میشه، کمتر جواب میگیره. بنابراین یکی از بهترین کارها برای اینکه فردی که اصلا دچار بیماری شده، بیماری شپش شده رو میخوایم درمان کنیم، برطرف کردن یبوستشه. ممکنه یه نفر فکر کنه آقا چه ربطی داره، اون رو دست این سره، ولی بسیار مربوطه، به خاطر اینکه وقتی فرد یبوست داره، مواد زائد دفعی که تو بدنش باقی مونده، بخاراتش خون رو بی‌کیفیت میکنه و این بخارات میاد بالا، اصلا شپش لذت میبره از اینکه از این بخارات و از این خونی که ناشی از تجمع این مواد زائد تغذیه کنه. بنابراین دلش نمیاد بکنه و جدا بشه و بره. در نتیجه یبوست فرد رو برطرف میکنیم با چی؟ مثلا یه چیز سادهش خیسانده آلو و انجیره که توی آب و عسل میتونیم خیس بکنیم، آب و عسل و گلاب میتونیم خیس بکنیم. اینو مثلا 5 تا آلو، 5 تا انجیر نیم ساعت قبل از غذا افراد استفاده بکنن، یبوستشون برطرف میشه. یا روغن زیتون به غذاها اضافه بشه، یا در واقع موادی مثل سبوس گندم که حجیم میکنه، فیبر زیادی داره، حجیم میکنه مطبوع رو، به غذا اضافه بشه، یبوست فرد برطرف بشه. یکی این. حالا تدابیر خوراکی هم داریم. اصلا ترکیب آب سیب و خاکشیر چه توی خارش ناشی از شپش، چه تو انواع خارش‌ها، چه توی آلرژی‌های مختلف و حساسیت‌های مختلف بسیار کمک کننده است. چه جالب، من نشنیده بودم تا حالا. حالا. بسیار پاکسازی میکنه و معمولا میگیم آب سیب رو، یک استکان آب سیب، یک قاشق مرباخوری خاکشیر بهش اضافه بکنن و این یه بار دو بار خوردنش فایده نداره. حداقل 6-7 استکان در طی یه روز باید بخورن. حداقل تو اون دوره‌ای که این بیماری رو دارن، تو اون دوره این تداوم و مداومتش رو انجام بدن که هم کمک میکنه خارششون کم بشه، هم کمک میکنه که اون در واقع شپش دیگه تمایلی به اون خونه که حالا توی بدنشون، چون خونشون پاک و صاف میشه، نداشته باشه. باز یه نوشیدنی دیگه که کمک میکنه که خون پاکسازی بشه، اصطلاحا ما میگیم مصفای خون رو صاف میکنه که دیگه شپش علاقه ای اصلا به خوردن اون خون نداشته باشه، دم کرده عنابه یا دم کرده عناب و آویشن که حالا علاوه بر شپش تو جوش‌های پوستی هم ما معمولا این توصیه رو میکنیم که افرادی که زیاد جوش میزنن خونشون که پاک بشه، جوش زدن پوستشون کم میشه. حالا این تو پرانتز میگم بحثمون نیست، ولی دم کرده عناب و آویشن که مثلا حالا بستگی به گرمی و سردی مزاج داره. افرادی که خیلی گرم مزاجن عناب بیشتری باید مثلا 10 تا 15 تا عناب استفاده بکنن یا قاشق مرباخوری آویشن. افرادی که سرد مزاجترن آویشن یه مقدار بیشتر بکنن، تعداد عناب یه مقدار میتونن کمتر بکنن. اینو با یه مقدار عسل به شکل دم کرده روزی 3-4 بار استفاده بکنن. این تدابیر خوراکی. اما تدابیر موضعی هم داریم، یعنی فقط بحث به خوراکی نیست. شستن سر با دم کرده پونه
پونه یه تندی و تیزی داره که واقعا اون بوش و اون تندی و تیزی شپش رو فراری میده. دم کردار پونه رو میتونن دم کنن یا بجوشونن، صاف کنن، سرشون رو باهاش بشورن، موهاشون و کف سرشون رو باهاش ماساژ بدن و بشورن. شستن سر با دم کرده و جوشونده اسفند باز یه ماده‌ای که یه بو و حالت خاصی داره که شپش رو فراری میده. یه سوال، ما اسفند رو معمولا دود میکنیم. بله. چطوری دم کردهش رو استفاده بکنیم؟ توی آب جوش میریزن میجوشونن. تخم اسفند رو تو آب جوش میریزن میجوشونن. همونطوری کفایت همونجوری که آره بجوشونن. یه موادی داره، یه بو مواد خاصی داره که بعد صافش میکنن، میمالن، موهاشون رو باش میشورن و شستشون میدن. کمک میکنه شپش فرار بکنه. بعد یه چیز دیگه باز موضعی که میتونیم توصیه بکنیم خود سرکه است. من توی قسمت قبلی اشاره کردم یکی از بهترین ضدعفونی کننده هاست. سرکه تو افرادی که پیشگیری میخوان بکنن که جدا تو افرادی که حالا دچار شدن هم درمانی، خاصیت درمانی داره. تا اینجا دیگه با غلظت بیشتری استفاده میکنیم. مثلا خود سرکه رو به این افراد معمولا میگیم که کف سرشون ماساژ بدن، رو موهاشون ماساژ بدن. اولا سرکه رو گرم بکنیم که باز نفوذش بیشتر بشه. بعدم اینو وقتی ماساژ دادن و زدن به سرشون یه روسری یه چیزی روی سرشون ببندن که بمونه، حداقل 30 دقیقه روی سرشون بمونه. بعد برن موهاشون رو داخل حموم بشورن و حالا این ممکنه خودشون ببینن که شپش ها کنده میشن و میریزن، ولی این تخم های شپش کمی سخت جدا میشن از مو. حتی اگر که اون دیگه زنده نباشن، اون حالا قابلیت به دنیا آمدن شپش از اون تخم ها نباشه، ولی چسبیدنشون به مو ناراحت کننده است. ما می‌خوایم اینو بکنیم دیگه. یه توصیه‌ای که میتونیم بکنیم اینه که شونه‌شون رو، شونه ها حالا یا برسشون یا این شونه هایی که فاصله بین دندونه هاش زیاده، این رو آغشته به روغن بکنن، مثل روغن زیتون. بعد این رو وقتی توی حموم، البته تاکید میکنن حتما این کار رو تو حموم، معمولا شونه کشیدن تو حموم توصیه نمیکنیم، ولی تو این مورد برس کشیدن، شونه کشیدن تو حموم توصیه میکنیم. چرا؟ چون این برسی که همراه با روغن زیتون روی مو کشیده میشه، اون حالت لغزندگی که میده ایجاد میکنه باعث میشه این تخم کنده بشه، بلغزه روی مو، کنده بشه، بیفته. و اگر این بیاد روی زمین بیفته، ممکنه چند تا از اون توی خونه اگر اتفاق بیفته، این شونه کشیدن رو زمین میفته، رو فرش میفته، رو کاناپه میفته و تکثیر پیدا میکنه. ممکنه که زنده باشن بعضیاشون و فردی دیگه ای بره روی اون فرش دراز بکشه، سرشو بذاره فعلا تکثیر پیدا کنه. بنابراین اگر که میخوایم این کار رو بکنیم، حتما داخل حمام باشه که بعد اون محیط رو بشوریم که دیگه چیزی ازش باقی نمونه. این تدابیر موضعی هم باز کمک کننده است. باز حتی دود دادن اسفند و دود دادن بعضی از گیاهان، حالا اسفند دیگه شایع ترین نشه، به موها کمک میکنه که شپش و اون حالا حیواناتی که حالا از جمله شپش که لابلای و تخماشون اینو فراری میده. و حالا بعضی از گیاها مثل افسنتین همینطور هست، ولی خیلی در دسترس نیست. باز اسفند در دسترس تره. دود دادن اسفند کمک میکنه که شپش از روی موها فرار میکنه. خانم دکتر، خیلی وقتا ما میخوایم لباسامون رو طوری بشوریم که ضد عفونی بشه. بله. حالا هم توی لباسای زیری مدلیه، هم بچه کوچیک که ما داریم خیلی مراقبیم که لباساش تمیز شسته بشه و احتمالاً توی شپش هم این شستشوی لباسه تدابیر خاصی داره. چه کنیم؟ ببینید ما گفتیم اینها میچسبه، تخم‌های شپش، حتی بعضی از فضولات شپش، حتی خود شپش‌های مرده ممکنه بچسبن و بمونن روی لباس‌ها و این بعد انتقال پیدا کنه به افراد. حالا شستشوی لباس به طور معمول که اون روند معمول شستشوش رو طی می‌کنه، میتونیم از جوشوندن لباس‌ها استفاده بکنیم. جوشوندن لباس‌ها اون با اون دمای بالا وقتی با آب 100 درجه داره میجوشه، دیگه شپشی نمیتونه و تخم شپشی نمیتونه زنده بمونه. میتونیم این کارو بکنیم. میتونیم باز پهن کردن لباس‌ها توی هوای آزاد و جلوی آفتاب کمک کننده است. افرادی که اینو لباساشون رو میشورن و توی خونه پهن میکنن یا جلوی آفتاب نیست و این رطوبت مدت زیادی داخل لباس میمونه، اصلا این کمک میکنه که باز رطوبت محیط رو، هر چی رطوبت بیشتر باشه، محیط آماده است برای رشد شپش، تکثیر شپش و تکثیر این تخم‌های شپش. هر چیز لباس زودتر خشک بشه و دمای بالاتری، مخصوصا تو تابستون اگر آفتاب داغ باشه، جلوی آفتاب داغ پهن بکنن، خیلی کمک کننده است. باز یه کار دیگه که میتونیم بکنیم اتو کردن لباسه. اتو کردن لباس‌ها و ملافه ها کمک میکنه که چون اتو حرارت بسیار زیادی به لباس وارد میکنه، کمک میکنه اگر حالا شپشی، تخم شپشی، حالا معمولا خود شپش که نمیمونه ولی تخم شپشی مونده باشه، این دیگه غیر فعال بشه و کم کم زنده نباشه که بخواد از توش شپش به دنیا بیاد. اینها کارهایی که میتونیم روی لباس ها و کلاه و روسری و این کارها انجام بدیم. خیلی متشکرم. نکته پایانی باقی مونده؟ نکته پایانی مهم اینه که بدن باید از مواد زائد پاکسازی باشه. بازم تاکید میکنم خوردن مواد غذایی که کیفیت بدی دارن، مثل فست فود ها، مثل آب میوه های صنعتی، خوراکی هایی که مواد افزودنی دارن، خوراکی هایی که هضمشون سخته، افرادی که یبوست دارن، مشکل معده دارن، حتما باید اینا برطرف بشه که استعداد ابتلا به شپش توی افراد پایین بیاد. خیلی متشکریم.
خیلی متشکریم، میسپاریمتون به خدا و امیدواریم که طاعتتون مقبول قرار بگیره. ماه مبارک رمضان یه فرصت خوبی هم هست برای اینکه بدنمون رو از این همه خوراکی هایی که رو هم و به قول خانم دکتر زائده میخوریم یه جورایی پاک بکنیم دیگه. مراقب سلامتیتون باشین. برای شما هم آرزو میکنیم که طاعتتون مقبول قرار بگیره. حوزه گیاهان دارویی که در نقشه جامع علمی کشور از آن به عنوان اولویت الف در بخش علوم پایه نام برده شده است، سهم 6.2% مقالات حوزه گیاهان دارویی و فرآورده‌های گیاهی از تولید علم در ایران را به خود اختصاص داده است. به این ترتیب سهم تولید علم ایران در حوزه گیاهان دارویی و فرآورده‌های دارویی گیاهی در عرصه جهانی 5.9% است که رتبه ایران در منطقه 1 و در سطح جهانی 4 است. خب اهالی سلامت کرده راجع به موضوع بامزه‌ای صحبت کردیم، اونم شپشه. خیلیاتون ممکن بگه ای بابا کجاش بامزه بود؟ این بامزه بود که توی این دور زمونم همچنان وجود داره و مسئله خیلی جدی هم ممکنه با خودش به دنبال داشته باشه. خانم دکتر موقعی میگفتن اونهایی که حیوان خونگی نگه میدارن باید هم به بهداشت خودشون و هم حیوان خونگیشون خیلی توجه بکنن. راجع به راههای درمانی و یه جورایی اینکه واگیر نداشته باشه این شپشو به دیگران منتقلش نکنیم صحبت کردیم. اینکه حالا اگر بین بچه‌ها یا بزرگترها اتفاق افتاد چطوری میتونیم برطرفش بکنیم هم مفصل برای شما گفتیم. کاش برنامه امروز به کارتون بیاد. خداحافظ.